سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. به زودی کسانی را که به ناحق در روی زمین تکبر می‌ورزند از آیات خود باز می‌دارم، به طوری که اگر هر نشانه ای از قدرتم را بنگرند بدان ایمان نیاورند و اگر راه هدایت را ببینند آن را در پیش نگیرند و اگر راه گمراهی را ببینند آن را برگزینند. این بدان خاطر است که آیات ما را تکذیب کردند و از آن غافل بودند.